سلام، خیلی ویلکام به چنل لذت خیاطی. مقدمجو هستم. این دفعه دیگه جنگ نداریم وجدانن، این دفعه آموزش داریم. بریم ببینیم که مریم خانم طراح ما چه سوالی آورده و قراره در مورد چی صحبت بکنیم. مریم خانم سلامی داری بگو. ممنون از شما. سلام، مریم هستم. خیلی خوش اومدین. قبل هر چیزی امروز یه مهمون داریم. فری سلام کن. فری هنوز جوجه است، بعد 5-6 ماهشه، هنوز فقط بلده بگی بوس بده. اینو یاد گرفته، هنوز دیگه سلام و اینا رو یاد نگرفته. ناصر مقدمجو. خب نمیدونم بچه ها میدونن یا نه، ولی فکر کنم تا الان متوجه شده باشن دیگه. من یکی از کارمندان شما هستم. خب باعث افتخار منه که شما عضو تیم لذت خیاطی. ممنون، برای منم همینطور. خب من لایواتون رو خیلی دیدم، پستاتون رو دیدم. یه سوالی که برای من پیش اومده بود و فکر میکنم خیلی هم برای بقیه این سوال پیش اومده: چرا اینقدر متدتون عجیب غریبه؟ چرا همه چی برعکسه؟ دقیقا خیلی ها این کامنت رو گذاشتن، گفتن که مخصوصا اونایی که اومدن سر کلاس، اونایی هم که نیومدن از پستای رایگان و آموزش‌های شبکه‌های دیگه‌مون دقیقا این کامنت ها رو میذارن که اصلا ما این همه آموزش دیدیم، چند تا متد، تا حالا مثلا از این دیدگاه اصلا به قضیه نگاه نکرده بودیم. چون خیلی از تکنیک های الگوسازی من کلن برعکسه، دقیقا همونجوری که گفتی برعکسه. حالا توی برنامه‌های بعدی بیشتر در موردش صحبت میکنیم. مثل ایجاد گودی کمر تو پشت، همه از عرض کوچیک میکنن، ما از قد کوچیک میکنیم و اصلا از مهندسی معکوس استفاده میکنیم. ببین کلن متد یعنی چی؟ یعنی یه روش دیگه. خب یه روش شما به هر روشی که کار بکنی اون میشه متد شما. حالا میخواد چه تو خیاطی باشه چه تو حوزه دیگه ای باشه. درست شد؟ روش کار کردن از چی میاد؟ از نگرش. شما به هر فرایندی هر جوری نگاه بکنی همونجوری باش رفتار میکنی. مثال، خب نیوتن اون سیبه خورد تو کلش، هر کی بود میگفت آخ کلم، یعنی ذهنش میرفت به این که اصلا این سیبه خورد تو کلم، کلم درد گرفت، یا آخ جون چه سیب شیرین، اینو بردارم بخورم. و یا عالمه نگاه ها و برداشت های مختلف از این اتفاق میتونست داشت به وجود بیاد دیگه. ولی این براش یه سوال به وجود اومد، گفت این چرا خورد تو سر من؟ نگرشش اینطوری بود، یه چیزی اینو کشید به سمت پایین، جاذبه رو پیدا کرد. درست شد؟ به راز جاذبه زمین دست پیدا کرد. حالا الان اومدن یه نظریه دادن که شاید این دافعه بوده، جاذبه نبوده. یعنی چیزی اون سیب رو به سمت پایین نکشونده، یه چیزی از بالا هلش داده که اگه این نظریه به اثبات برسه کل قانون فیزیک تغییر میکنه. اصلا یه چیز خیلی ساده ایه ها، یه سیب افتاده پایین. یعنی دو تا نگاه متفاوت از دو جهت میتونه کل دنیا رو دگرگون بکنه. دقیقا همین اتفاق میفته. خب همه که میتونم بگم تا الان همه، شاید کسی مثل من بوده ولی نیومده بولش بکنه و در موردش صحبت بکنه، ولی من اومدم به جای که از روبرو به بدن نگاه بکنم، یه قدم اومدم این طرفتر، از پهلو به بدن نگاه کردم. یعنی اینکه حجم بدن و آره نگرش متفاوت، جهت دید متفاوت. دقیقاً در مورد نگاه کردن دارم صحبت میکنم. خب و چیزی رو دیدم که ممکنه خب خیلی ها ندیده باشن، یا شاید دیدن ولی بهش توجهی نکردن. این موضوع خیلی مهمه. حالا ببین من چجوری به بدن نگاه کردم.
شما دقت بکنی خب بدن، من همیشه گفتم دیگه، بدن انسان بعد داره. بدن انسان مسطح نیست، 2 بعدی نیست، 3 بعدیه. یعنی حجم داریم ما آدم ها. خب در صورتی که تمام متد هایی که ما داریم میبینیم همشون 2 بعدی هن، خط صافن. در صورتی که بدن انسان بیضی شکله. یعنی بعضی موقع ها ما هرچی لاغرتر میشیم این بیضی کشیده تر و باریکتر میشه، هرچی چاقتر میشیم این بیضیه به دایره بودن نزدیکتر میشه. متوجه شدید چی شد؟ و این حالت قابل تغییره. خب بدن هر انسانی مثل اثر انگشت مختص به خودشه. غیر از اینه؟ نه. اونایی که میگن غیر از اینه خب قطعاً دچار مشکلات زیادی هستن توی مراحل کاریشون. اونایی هم که میگن نه همین آقای مقدم ما هم اینو میدونستیم، خب من اینجا تعجب میکنم چرا دارید از فرمول استفاده میکنید؟ چرا دارید از تقسیم بندی استفاده میکنید؟ چرا میرید سراغ الگو آماده؟ مگه نمیشه که من اینو قبول داشته باشم بعد برم با اون روش کار بکنم؟ این تناقضش خیلی زیاده. خب حالا این که چرا الان یه لحظه، شما میگین که اگر 3 بعدی نگاه بکنیم دیگه نیاز نیست که از فرمول استفاده کنیم، اصلا درسته؟ نمیتونی از فرمول استفاده بکنی دیگه مثلا به علاوه 4 و فلان و اینا ما نداریم. اصلا میام حالا تو برنامه‌های بعد من در مورد عضلات و چربی ها صحبت میکنم. خب که ببینید اصلا چه اتفاقی داره میفته، اصلا عضله چیه و چطوری رشد میکنه و تو الگو ما باید چه کارایی براش انجام بدیم. این نکته خیلی مهمه. سوالی که معمولا پرسیده میشه، سوال که خیلی زیاده، آقای مقدم چرا گودی کمرت این شکلیه، چرا آستینات این شکلیه، چرا لقه یقت رو اصلا شما اینوری میگیری ما اونوری میگرفتیم و الا ماشاءالله تا سایز بندی ها که اصلا ما اصول سایز بندی هم تغییر دادیم. اصلا سایز بندی ها که الان تو بازار میبینیم و اصلا قبولش نداریم، چون اشتباه دارن سایز بندی میکنن. چون ما هرچی چاقتر میشیم گردتر میشیم، در صورتی که سایز بندی های رایج تو بازار هرچی چاقتر میشن این بیضیه رو میکشن و باریکترش میکنن. یعنی دارن اشتباه و معکوس دارید عمل میکنید. اینو خیلی حواستون باشه. یکم موردایی که خیلی تفاوت داره اینه که در متدهای دیگه، اون چیزی که حالا تو دانشگاه فنی حرفه‌ای یا آموزشگاه بهتون یاد دادن یا خیلی از بازاری‌ها هم دارن اینجوری کار میکنن و چون اینو دقت نکردن بهش، اونم اینه که هر چی سایز بزرگتر میشه حلقه آستینشون هم بزرگتر میکنن و این بزرگ بودنه بیش از حده. چرا؟ چون فقط از درز بغل دارن میرن بیرون و حلقه آستین رو میخوان به درز بغل برسونن. به خاطر همین تو سایزهای بزرگ خیلی مشکل دارن. خب ببین من بذار روی کاغذ برات توضیح بدم قشنگ متوجه بشی. خب ببین دقت کن اینجا رو، من اینجوری بگیرم هم دوستان ببینن خب هم شما ببینی. خب این بیضی رو شما تصور کن سرشانه است. من حالا تسلط ندارم، بچه‌ها خشن رو واقع دارم میکشم و نخندید بهم. این بیضی سرشانه، این بیضی کارور، این بیضی دور سینه، این بیضی دور کمر، اینم بیضی دور باستن. شما اگر بدن رو از بالا نگاه کنی، یعنی از فرق سر بری از بالا نگاه بکنی، بدن رو قشنگ بیضی میبینی تا پایین. واقعا من تا حالا اصلا از این میگم نگرشه دیگه، دید هر جوری به این قضیه نگاه بکنی همون جوری باش رفتار میکنی. چون ما همیشه آدم ها رو از روبرو نگاه میکنیم، کتابی میبینیمشون، بعدشون رو نمیبینیم. خب مثل اون پستی که گذاشتم در مورد کارور بود، همه میگفتن کارور از اینجا تا اینجاست، در صورتی که کارور یه حرکت دورانی دور بدن داره. اینو طالبش دقت کرده بودید؟ کارور اصلا تموم نمیشه، دایره زاویه نداره که شما نمیتونی شروع و پایانش در نظر بگیری، بگی یه جا شروع میشه یه جا تموم میشه. پس کارور شروع و پایان نداره.
خب ولی من خیاط، من الگوساز مشخص میکنم که کجا شروع بشه کجا تموم بشه، که اون میاد تو بحث طراحی، میاد تو بحث خطوط نافذ و زیبایی لباس. حالا ما وقتی از اینجا حلقه آستین رو رسم میکنیم به کارور، خب این میشه حلقه آستینمون. من تسلط ندارم، بازم میگم دارم همینجوری یه چیزی میکشم. چه بدن متقارنی واقعا. خب واقعا تاثیرگذار بود. یعنی من 100 بار دیگه هم ببینم این صحنه رو بازم گریم میگیره. من میخوام تو دوربینم دیده بشه. خب این دست، خب این میاد میشه دور کمر، دور باستن. درست شد؟ شما این رو سایز 38 در نظر بگیر. خب حالا هر چی ما چاق‌تر میشیم این بیزی ها اینطوری میشه، دقت کن، یعنی چاق‌تر میشه، کم کم به دایره نزدیک میشه. به دایره نزدیک میشه. هر چی به دایره نزدیکتر میشیم، خب از ارتفاع زیاد میشه، این قطرش بیشتر میشه، تو به دایره نزدیک میشه دیگه، این قطرش کوچیکتر میشه. یعنی آدم هایی که لاغرترن خب پهن‌ترن، زیر بغل های بزرگتری دارن. آدم هایی که چاق‌ترن مخصوصا تو خانوم ها، حالا تو آقایون هم همین قانون رو حکم میکنه ولی یه ذره تفاوت داره، یه کوچولو. خب ما هرچی چاق‌تر میشیم زیر بغلامون کوچیک‌تر میشه. چرا؟ تو خانوما چرا؟ چون خانوم ها وقتی خب سایزشون به صورت دیفالت، یعنی اون چیز طبیعی اگه رشد بکنه بدنشون، وقتی چاق میشن از ناحیه سینه ها بزرگتر میشه. خب سینه هرچی بزرگتر میشه و سنگین‌تر میشه بدن رو میکشه جلو، ما دچار خمیدگی پشت، خب چربی های اضافه تو بخش کارور و سینه وقتی میاد جلو زیر بغل رو میکشه جلو. اگر ما حلقه رو کوچیک نکنیم اینجا دچار پقی میشیم به خاطر وجود این قسم، این عضو از بدن. و این عضو از بدن اگر مهار نشه تو پشتمون هم تغییرات ایجاد میکنه. مثل آدمایی که شکم بزرگ دارن، آدمایی که شکم بزرگ دارن اگر دقت کرده باشید خیلی زود دیسک کمر میگیرن، کمردردهاشون خیلی زود شروع میشه. چرا؟ چون بالاخره فشار میاره دیگه، چون شکم میاد جلو، ستون فقرات رو کج میکنه، هلالش بیش از حد میشه و به مرور زمان شما اون غضروف های بین مهره های کمرت به مشکل میخوره و چون عضلات بدنت هم ضعیفه، توان تحمل کردن اون وزن رو نداره، شما دچار دردهای متداولی میشه، مثل پادرد، کمردرد، دیسک کمر، سیاتیک. خب سینه هم همینه، زیاد که بزرگ میشه خیلی از قسمت ها رو تحت تاثیر قرار میده. ببین شما وقتی میاین و به بدن از یک جهت متفاوتی نگاه میکنید نتیجتاً به یک نتایج و جوابهای متفاوتی هم میرسید. ولی اصلا تو اون فضایی که آموزش دیده بودی خب به این موضوع اصلا پرداخته شده بود، اصلا صحبت شده بود، خودت که کار کردی اصلا به این قسمت دقت کرده بودی که اصلا همچین چیزی هم وجود داره؟ نه کلا خب رفتم یه چیزی یاد گرفتم، از روی همون دیگه رفتم جلو. ببین سوال درست شما رو به جواب درست میرسونه. خب سوالت قشنگ بود. چرا آقای مقدم شما همه چیز متدت متفاوته؟ فقط یک دلیل قانع کننده من میتونم بهت بدم که من متفاوت نگاه کردم، متفاوت سوال کردم و جواب متفاوت هم به دست آوردم. خب یعنی الان شما میگین که اگر نگرش داشته باشیم و درست نگاه بکنیم و سوالهای درستی بپرسیم میتونیم متد خودمون رو داشته. دقیقاً. ببین اصلا یکی از شعارهای من اینه دوستان،
میگم که هر الگوسازی باید متد خودشو بسازه. تا وقتی که خیلی نکته مهمیه ها، دقت کنید، تا وقتی که من الگوساز، من تولید کننده، من مزوندار دارم تقلید میکنم از متد اون نفر بغل دستیم، چیزی برای گفتن ندارم. مقدمجو یکیش خوبه، دوتاش دیگه اتفاق خاصی نمیفته. درست میگم؟ ما هممون برای برند شدن، پیشرفت کردن، پولدار شدن، مشهور شدن نیازمند اینیم که خودمون باشیم، خاص باشیم و ما رو به یک اسم متفاوت بشناسن. ولی تا وقتی که داری از متدهای مولر، گرلاوی، متریک تقلید میکنی، اون اتفاق قشنگه برات نمیافته. ولی خب من تو کلاسام دارم اینو آموزش میدم که دوستان چطوری بتونن متد خودشونو بسازن. مثل دستپخته، خب همه قرمه سبزی میپزن، خب ولی بعضی موقع دیدیم ما از قیمه یکی خوشمون میاد، خب ولی مثلا قرمه سبزیشو دوست نداریم، یا برعکس. خب هر کسی میبینی روی مثلا 2-3 تا غذا مهارت خاصی داره، دستپخت متفاوتی داره، وگرنه قرمه سبزی قرمه سبزیه، درسته؟ ولی هر کی یه جور درست میکنه، تفاوتش هم اندازه سر سوزنه ها. یه ذره چاشنی رو بالا پایین میکنن و کم و زیاد میکنن و یه ذره زیر اجاق گاز رو کم و زیاد میکنن. مثلا یکی تو 5 ساعت طبخو انجام میده، یه نفر مثلا تو 10 ساعت. چقدر تو طعم اون خورشته تاثیر میذاره. یکی میاد تو ظرف مثلا تفلون درست میکنه، یکی میره تو ظرف مسی. همه اینا تاثیر میذاره ها. خیلی الان وقت نهار من گشتم. امیدوارم که این بحث براتون جذاب بوده باشه. من دوست دارم که در پی این صحبت ها و گفتمان ها، چون مریم خانم خب رشتهش طراحی دوخت بوده و کارشناسی، درست میگم؟ کارشناسی این رشته رو دارن و سوال های خوبی دارن میپرسن از نیابت از شما دوستان همکار. امیدوارم که طی این گفتمان سوالهای خوبی براتون به وجود اومده باشه و ما تونسته باشیم حداقل یک درجه هم اگه شده جهت نگاه شما رو تغییر بدیم. انا نمیدونم اصلا این اتفاق برای خود تو افتاد؟ آره واقعا من خیلی سوالا داشتم، حالا الان بعداً میپرسم ازتون، ولی اگه میخواین شما هم سوالاتون پاسخ داده بشه حتما کامنت کنید. یادتون نره به من روز اول گفت چقدر ادعات میشه آقای مقدم، رو چه حسابی ادعات میشه. الان داریم داریم به جواباش میرسیم. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو آل بذارید و همراه ما باشید. محتواهای خیلی بهتری در راه، قرار کلی صحبت خوب داشته باشیم براتون. خداحافظ.